پمپ هیدرولیک قلب سیستم شماست و وقتی بیمار بشه اول فریاد میزنه. صدای عجیب، افت فشار، لرزش یا روغن داغ از فریادهای اونه. اگر این نشونه ها را نادیده بگیرید خیلی زود سیستم هیدرولیک شما میخوابه با خرج سنگین روی دستتون. توی این ویدیو میخوام بهتون نشون بدم چطور همین علامت‌های اولیه رو بشناسید و قبل از این کار به تعمیر اساسی برسه پمپتون رو نجات بدین. با سلام خدمت دوستان عزیز، یزدانی هستم از کانال استیل فلوید با بیش از 30 سال تجربه در سیستم‌های هیدرولیک. امروز میخوایم درباره 5 نشونه خرابی پمپ هیدرولیک صحبت کنیم و ببینیم چرا این مشکلات پیش میان و چطور میشه زودتر متوجه اونها شد. از کجا بفهمیم پمپ هنوز سالمه یا داره نفسهای آخرش رو میکشه؟ قبل از اینکه بریم مرحله به مرحله این نشونه ها را بررسی کنیم، لطفاً کانال ما را لایک و سابسکرایب کنید تا شما جزء اولین کسانی باشید که ویدیوهای آموزشی ما را دریافت میکنید. خب دوستان، نشونه اول افت قدرت سیستم هیدرولیک یا هایدرولیک پاور لاس. وقتی که جک یا موتور هیدرولیک ضعیف میشه چه اتفاقی میفته؟ خب جک بار رو مثل قبل بلند نمیکنه یا موتور هیدرولیکی حرکتش کند میشه و مثل قبل سرعت که ما انتظار داریم رو نداره. یعنی پمپ ممکنه فشار کافی تولید نکنه و دچار مشکل شده. خب دلیلش چیه؟ سایدگی پره ها، پیستون ها یا دنده های داخلی پمپ میتونه باشه، نشتی داخلی یا حتی روغن بیکیفیت. این همون علامت های اولیه است که خیلی ها جدی نمیگیرن و از کنار اون رد میشن. نشونه دوم ابنورمال پمپ نویز یا صدای غیرعادی پمپ. پمپ سالم یک صدای یک نواخت و نرمی داره. اگر صدای وزوز، جیغ یا تق تق شنیدید یعنی خطر و خرابی پمپ. صدای جیغ یا وز بلند مثل وقتیه که یک موتور خشک یا بدون روغن کار کنه. این صدا معمولاً موقعی شنیده میشه که حباب‌ها زیادن و در لحظه ترکیدن ارتعاش ایجاد میکنن. صدای قرقر کردن مشابه وقتیه که شما نی رو داخل لیوان نوشابه یا دوغ گازدار بذاری و هوا بکشی. یعنی ما یک روغنی داریم که پر از حبابه و درون پمپ در حال گردش. کاویتاسیون معمولی ترین دلیل خودش به تنهایی پمپ را میتونه نابود کنه، اما همین صداها زنگ خطر اولیه هستن. یعنی چی؟ یعنی اینکه هوا یا حباب‌های از اون به همراه روغن وارد پمپ شده و ایجاد صدای غیر عادی میکنه. شبیه وقتی که یک موج سنگریزه یا ساچمه فلزی داخل پمپ یا ظرف آهنی تکون میخوره. کاویتاسیون وقتی توی پمپ رخ میده به خاطر ترکیدن حباب‌های هوا یا بخار داخل روغن صدای خیلی غیر عادی ایجاد میکنه که شما در این تصویر میبینید که حباب‌های هوا چطور پره‌های پمپ را تحت تاثیر قرار دادن. در واقع میتوان گفت که کاویتاسیون قاتل شماره 1 پمپ و باید جهت رفع اون اقدام کرد. نشونه سوم داغ شدن بیش از حد پمپ یا هیدرولیک پمپ اوورهیتینگ. بعد از چند دقیقه یا چند ساعت کار دمای بدن پمپ را اندازه گیری میکنیم، میبینی که داغه. این یعنی پمپ یا تحت فشار غیرعادیه یا اصطکاک داخلی یا زیادی داره یا نشتی داخلی که اگر ادامه پیدا کنه روغن به علت دمای بالا خاصیتش رو از دست میده و پمپ هم به زودی میسوزه. همیشه به دماسنج سیستم نگاه کنید. بالا رفتن ناگهانی دمای پمپ یا دمای روغن سیستم هیدرولیک یعنی هشدار جدی برای ما که باید هرچه سریعتر دمای سیستم را کنترل کنیم و در محدوده توصیه شده نگه داریم.
نشونه چهارم نشتی روغن یا هیدرولیک اویل لیکیج. همونطور که میدونید ما دو نوع نشتی در سیستم های هیدرولیک داریم، نشتی خارجی و نشتی داخلی. اثرات نشتی خارجی رو راحت میتونیم ببینیم. روغن میریزه، زمین رو خیس میکنه، محیط و تجهیزات را آلوده میکنه و سطح روغن مخزن پایین میاد. اما نشتی داخلی خیلی خطرناکتره، چون به چشم دیده نمیشه اما باعث افت فشار، بالا رفتن دما، صدای غیر عادی و کم شدن راندمان سیستم میشه. نشتی داخلی معمولاً با لرزش، صدا، افزایش دما و افت قدرت سیستم همراهه که ما باید جهت رفع آن سریع اقدام لازم را انجام بدیم. نشونه پنجم لرزش غیرعادی پمپ یا ابنورمال پمپ ویبریشن هست. در این مرحله پمپ میلرزه یا صدای یک نواختش رو از دست میده. خب دلیلش چیه؟ یکی اینکه بالانس شافت ممکنه به هم خورده شده یا تاقان‌ها در حال خراب شدن هستن، یا اینکه پمپ موقع مونتاژ خوب تنظیم نشده و در یک راستا نیست. این لرزش اگه ادامه پیدا کنه میتونه کل مدار رو از کار بندازه. پس اینم نشونه خیلی مهمیه که نباید اونا ما نادیده بگیریم. خب این 5 نشونه مثل چراغ‌های هشدار اتومبیل میمونه که باید توجه خاصی به اونها داشته باشیم و در رفع کردن این موارد اقدامات لازم را انجام بدیم. یکی افت قدرت سیستم هیدرولیک، صدای غیرعادی پمپ، داغ شدن روغن، نشتی روغن که نشتی داخلی یا خارجی بود و لرزش پمپ. اگر یکی از این علائم رو دیدید، قبل از اینکه پمپ بسوزه و خرج سنگینی تحمیل کنه سریع دست به کار بشید جهت شناسایی و رفع عیب اونها. خب دوستان، حالا نوبت شماست. تا حالا کدوم یکی از این نشونه ها رو تو کارتون دیدید و چه اقداماتی انجام دادید؟ تجربهاتون رو توی کامنت بنویسید. مطمئن باشید به درد بقیه هم میخوره. کانال ما را لایک و سابسکرایب کنید تا شما جزء اولین کسانی باشید که ویدیوهای آموزشی ما را دریافت میکنید. امیدوارم این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. به امید دیداری مجدد با ویدیوی جدید. بدرود.